با سلام خدمت شما همراهان عزیز، علیرضا ناطق هستم، مدرس زبان انگلیسی. خوش آمد میگم حضور شما زبان آموزان رو به دوره 0 کیلومترها. این جلسه اول از این دوره هست. اگر داری برای اولین بار این ویدیو رو میبینی ازت میخوام که یک لحظه خارج بشی، ویدیوی قبلی که ویدیوی معارفه هست رو حتما ببینی و آشنا بشی که قراره در این دوره چه اتفاقاتی رقم بخوره. من در این سالها به خیلی از زبان آموزان از سطح 0 یعنی فقط الفبا رو بلد بودن کمکشون کردم که در یک بازه زمانی حداقل 6 ماهه، البته به کمک تلاش و تمرینات که انجام میدن، به سطح پایه برسن و بتونن بعد از گذشت این مدت در مورد خودشون، خانواده و اتفاقات روزمره صحبت کنن و کاملا به این مورد مسلط بشن. حتما عزیزان خودکار و کاغذ که البته بهتر دفتر همراهتون باشه و مطالب رو که بهتون میگم رو یادداشت کنید. خوبی این دوره به این صورت هستش که چون که ویدیوییه میتونید استاپ کنید، پاز رو بزنید و مطالب رو که من در صفحه براتون نوشتم رو یادداشت کنید و حتما عزیزان با صدای بلند بعد از من هر چیزی که یاد میگیرید رو تکرار کنید، چون راز یادگیری در بلند تکرار کردنه، در تمرین کردن و ارسال اونها برای مدرس هست. خب اگر شما الفبای انگلیسی رو بلد باشید برای این دوره کافیه. اگر مدت زمان زیادی هم از که از زبان خوندن فاصله گرفتید و دانش زبانتون خب محدود به همون زمانه، موردی نداره. میایم یه سری مطالب رو با هم دیگه یاد میگیریم، شما هم براتون مرور میشه و سطح زبان پایتون قوی میشه. بریم سراغ اولین مورد. ما یک سری کلمات رو داریم که بهش میگیم فاعل، کننده کار. شما بگو اسم. مثلا یه سری اسامی داریم مثل من، تو، او، شما، علی، زهرا و غیره. میخوایم در گام اول اینها رو یاد بگیریم و به مرور زمان جمله سازیامون رو سطحش رو گسترده و پیشرفته تر کنیم. بریم سراغ اولین بخش. میخوایم بگیم من میشه آی با حرف بزرگ یادداشتش کن. آی بنویس، آی روبروش به فارسی من. تو یا شما میشه یو، وای او یو روی هم رفته میشه یو، یعنی تو. حالا اگر بخوام احترام بگذاریم میشه شما. ما، وی، بگو وی. تو صفحه هم دار میبینید W E میشه وی، ما، وی. استوب کن، بنویس، دوباره پلی بزن و گوش بده. آنها، they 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 یا they. حالا مهم نیست، همون they رو بگو. بگو they. آفرین. ما در فارسی میگیم او، ولی توی انگلیسی 2 تا او داریم. او که مخاطبمون خانم هست، یه دختر هست، و یه دونه او که مخاطبمون آقا یا یک پسر هست. برای آقا مثلا میخوام بگیم او آقاه، او پسره، میگیم هی، HE. مهم نیست با حرف بزرگ یا کوچیک باشه، ولی H صدای ه میده. هی، بگو هی. حالا یه دونه اس به اولش اضافه کن میشه SHE. SH روی هم رفته صدای ش میده. شی. او خانم، او دختر، شی. و ایت، IT این که خطابش به یک شی مثل کامپیوتر یا یک حیوان مثل سگ یا گربه یا هر حیوان دیگه هستش. پس ما اول یاد گرفتیم آی، بگو من، آی من، بگو یو تو شما، وی ما، وی ما، دی آنها، هی او آقاه، هی. شی اون خانومه، شی. ایت این. پس اینا میشه فاعل ها در زبان انگلیسی. فقط یادشون بگی. استوب کن، چند بار با خود تمرین کن، بعد با من ادامه بده. خب حالا میخوایم بریم اینها رو یه خود گسترده تر کنیم، جملات بزرگتری رو باش بسازیم. میگیم من،
حالا یه موقع هست میخوام بگم من هستم، یه دونه ام بعدش اضافه کن. am میگم I am، من هستم. در ادامه یاد میگیریم که بعد از اون باید چی بگیم ها، ولی فعلا یاد بگیر. I am، بگو I am، من هستم. I am. تو یا شما چی شد؟ you. میخوایم بگیم تو هستی. You are. یا مثلا خیلی محترمانه تر میگیم شما هستید، شما یک نفر. You are. You are. حالا یه موقع شما شامل 2-3 نفر هستید، میگیم شماها هستید. You are. این طرف سمت چپ انگلیسیشو بنویس، سمت راست دفتر فارسیش. ما شد چی؟ we. W-E میشه we. ما هستیم. دوباره are رو میاریم. We are. We are. ما هستیم. آنها they. میخوام بگیم اونها هستند. They are. They are. آنها they are هستند. خب میریم سراغ هی. گفتیم هی برای او آقا یا او پسره. میگیم او هست. He is. He is. او دختره هست، اون خانومه هست، بازم is میاد. She is. نکن I s، این اس صدای ز میده، میگیم is. I s میشه is. He is. او هست پسره. She is. او هست دختر خانومه. ایت هم مثل همین. is رو میاریم، میگیم این هست لپتاپ، این هست کامپیوتر، این هست موبایل. It is. It دوباره با is میاد. این هست. در ادامه بیشتر مثال بزنم که بدونی که باید به چه صورت ازش استفاده کنیم. خب میخوایم دوباره جملاتمون رو گسترده کنیم. یه نکته بهتون بگم اگر اینها رو هنوز یاد نگرفتی با من جلو نیا. دیگه مثل کلاس درس نیست معلم بگه و بره یه چیزی رو تخت بنویسش تو هم متوجه شدی یا نشدی براش مهم نباشه. الان میتونی استاپ کنی، مطالبی که تو دفتر نوشته دوباره بخونی با صدای بلند، وقتی که یادش گرفتی با من همراه بشی. حتی میتونی این ویدیو مثلا تو 2 روز نگاهش کنی، یه بار مثلا، یا مثلا تو 10 روز 2 بار، تو 2 ساعت مختلف، یه بار صبح یه بار عصر. وقت بگذار، خیلی ازت وقتی زمانی نمیبره. خب میگیم من هستم. I am. میتونیم بعدش یک اسمی رو بیاریم، مثلا دیوید، علی، مینا، سارا، زهرا، هر کسی. من دیوید هستم. I am دیوید. به جای دیوید بگو علی. خودت بگو من علی هستم. بساز. آفرین. I am علی. ما تو فارسی میگیم من علی هستم، در انگلیسی برعکسه، میگه من هستم علی. من مینا هستم. به جای علی بگو مینا. بساز. I am مینا. مهدی رو جایگزین کن. من مهدی هستم. من مهدیم. I am مهدی. درست شد؟ حالا میخوایم منفیش رو بگیم من علی نیستم. not. نکن بعد نوشتم n o t خونده میشه not. not. او صدای آ میده. not. من نیستم. من هستم شد چی؟ I am. not رو بذار بعدش. I am not. من نیستم. من علی نیستم. I am not علی. دوباره میگم تو فارسی میگی من علی نیستم، اونا میگن من نیستم علی. I am not علی. من مینا نیستم. I am not مینا. من جان نیستم. I am not جان. میبینی اسامی رو ما فقط داریم جایگزین میکنیم. حالا میگیم تو هستی. تو، یا مثلا میگیم شما هستی یا شما هستید. میگیم تو دیوید هستی. تو هستی شد چی؟ You are. You are یعنی تو هستی. دیوید هم بذار بعدش. مایکل رو جایگزین کن. تو مایکل هستی. بگو. دمت گرم.
You are Michael. اگر داری با من میگی که خیلی عالی بیا. اگر میگی وای چی بود یادم رفت، استاپ کن، یه بار دیگه بخون، یه بار دیگه ویدیو ببر عقب، دوباره به حرفای من گوش بده. You are Michael. به جای مایکل بگو جان. تو جان هستی. بگو You are جان. سارا رو اضافه کن. تو سارا هستی. You are سارا. همین. حالا میخوایم دوباره بریم منفیش کنیم. میگیم تو دیوید نیستی. اونجا میگفتیم I am not. not رو میوردیم. اینجا میگیم you are not. تو نیستی. You are not. تو دیوید نیستی. You are not دیوید. تو مایکل نیستی. You are not مایکل. تو جان نیستی. بگو You are not جان. تو سارا نیستی. You are not سارا. تمام. حالا میریم سراغ او پسر، او آقا. او هست میشه چی؟ He با is بود. He او is هست. He is. خب او علی هست. He is علی. دوباره میگم ما تو فارسی میگیم او علی هست، توی انگلیسی میگه که او هست علی. برعکس همه. تفاوت‌های زبانیه. او جک هست. He is Jack. او رضا هست. جایگزین کن خوده، من چیز نمیگم. آفرین. He is رضا. ما نمیتونیم بگیم he is او هست مریم. نه، اسم دختر رو نمیتونیم با هی بیاریم. اسم پسر رو باید با یک هی بیاریم. حالا منفیش کن. دوباره یه دستت اومد نات رو بذار بعد از is. او علی نیست. He is not علی. تمام. او جک نیست. He is not Jack. همین. او رضا نیست. He is not رضا. He is not رضا. تمام شد. حالا میریم سراغ او دختر، خانم. او سارا هست. She is سارا. مینا رو بگو او مینا هست. She is مینا. او مریم هست. She is مریم. منفیش کن. او سارا نیست. not رو به دوباره بذار بعد از is. میگیم she is not سارا. او مینا نیست. She is not مینا. او مریم نیست. She is not مریم. همه رو داریم جایگزین میکنیم. چیز خاصی نیست. خب احتمالاً همتون کلمه اوکی رو شنیدید. اوکی به معنای خوب. من خوبم. حالم خوبه. I am okay. نکنه ما اونجا میگفتیم من علی هستم. من هستم علی. اینجا من میخوام بگم که من اوکی هستم. من حالم خوبه. میگم I am okay. تو حالت خوبه. تو حالت خوب هست. You are okay. ما خوب هستیم. ما اوکییم. ما هستیم. We are okay. منفیش کن. بگو ما خوب نیستیم. حالمان خوب نیست. We are not okay. میبینی not پس شد بعد از am is are. یاد بگی. am not is not are not. تمام. آنها خوب هستن. اونا اوکی هستن. اونها شد they هستن. are okay. okay. They are okay. They are okay. اونها اوکی نیستن. اونها حالشون خوب نیست. They are not okay. They are not okay. او خانومه حالش خوب هست. او خانوم میشه چی؟ She is. او هست. اوکی. She is okay. او خانومه خوب نیست. اوکی نیست. بگو. خودت بگو. من نمیگم. not دیگه. آفرین. She is not okay. او آقای حالش خوبه. He is okay. با صدای بلند بگو. فقط به من گوش نده. منو نبین. گوش بده. ببین ولی با صدای بلند بعد از من تکرار کن. بگو He is okay. آفرین. منفی. He is not
okay. He is not okay. او خانومه خوب نیست. She is not okay. She is not okay. درست شد؟ حالا میخوام بگیم این اوکی نیست، این خوب نیست. It یعنی این. It is یعنی این هست. این نیست. It is not okay. Okay. It is not okay. این خوب نیست. تموم شد؟ این هم از این بخش. بریم سراغ سوالی کردن این جملات. خب برای سوالی کردن جملات کافیه لحن جملات معمولی رو بکنی سوالی و یک علامت سوال رو بذار آخر کلمه. من حالم خوبه، میگم I am okay. درست شد؟ این جمله معمولی مونه. لحن جمله رو سوالی کن. I am okay. I am okay. من اوکی هستم، من خوبم، من حالم خوبه. یه علامت سوالم که میبینی گذاشتیم آخرش. علامت سوال در انگلیسی برعکس فارسی. تو فارسی اینجوریه، تو انگلیسی برعکسش. همه چیمون با انگلیسی ها فرق میکنه. خب میگیم تو خوبی، اوکی، حالت خوبه. You are okay. You are okay. لحن جملت رو سوالی کن، یه علامت سوالم بذار آخرش. میگیم تو اوکی هستی، میشه you are okay. You are okay. این جمله معمولیمون. لحن جمله رو سوالی کن. You are okay. You are okay. یه علامت سوالم بذار. ویدیو رو استاپ کن، بنویس. خب ما اوکی هستیم. We are okay. ما حالمون خوبه. ما اوکی هستیم. ما بچه‌ها ما حالمون خوبه. We are okay. We are okay. لحن جمله سوالی به اضافه یک علامت سوال. اونها حالشون خوبه. اول جمله ساده بگو. اونها حالشون خوبه. They are okay. لحن جمله تو سوالی کن. بگو They are okay. They are okay. یه علامت سوال هم بذار. اونها حالشون خوبه. They are okay. او پسر اون آقای اوکی خوبه. He is okay. میخوای سوالیش کنی بگو He is okay. He is okay. اون خانومه حالش خوبه. اول معمولیشو بگو She is okay. حالا لحن جمله سوالی علامت سوال. She is okay. She is okay. این خوبه. مثلا من میگم که ببین این خوبه. It is okay. حالا لحن جمله تو سوالی کن. It is okay. It is okay. این لپتاپه. It is okay. تموم شد. این هم از بخش سوالی کردن. اگر متوجه شدی با من همراه باش. اگر نه ویدیو رو استاپ کن، بخون یک باریه و یا برگرد عقب. دوباره مرور کن و تا به این مرحله بیا. خب بخش بعدی عزیزان مخفف کردن این کلمات است که یاد گرفتیم. ما در زبان فارسی هم همینو داریم، در انگلیسی، در همه زبان ها هم داریم. میگیم من هستم. I am. حالا ما میتونیم این I am رو مخفف کنیم به I'm. نکن A رو بر میداریم، یه دونه کاما بالا، یه دونه M پایین. I am میشه I'm. حالا میخوای منفیش هم کنی ناتو به ازار بعدش بگو I'm not. پس یه بار دیگه I am میشه I'm. منفیش هم I'm not. پس A رو که مان am هست رو برداشتیم، M رو چسبوندیم به I، یه دونه آپوستروف یه دونه کاما هم گذاشتیم بالا. I'm. He is. آیش رو بردار، یه کاما به جاش بذار، میشه his. توی تصویر برات مینویسم، تو هم عین همون چیزی که من دارم یادداشت میکنم رو بنویس. ویدیو رو استاپ کن بنویسش. He is میشه his. منفی he's not. It is میشه it's. It's not. اگر دقت کنی اول کلمات مثل am مثل is افتاد. آر هم همینطوریه. ایش میفته. She is میشه she's. She's not. پس یه بار یه مرور کنیم. I am شد I'm. منفیش هم I'm not. He is his. He's not. She is she's. مثل همون he's. فقط اینگاه او شیه این هیه. It is میشه it's. It's not. حالا گفتیم you are ایشو بردار are ای میمونه میشه your. مثلا به جای بگی you are میگی your. Your. بگو
your. she's بگو she's. his its I'm. پس you are بود. you are your منفی کن you're not. ما we هستیم. we are دوباره ایشو بردار به جاش کاما بذار. ما داریم اینا رو ور میداریم اول کلمات رو به جاش یک کاما میذاریم بالاش. we are میشه we're not. they are دوباره میشه they're not. این هم از شکل مخفف این کلمات. کاری داشت واقعا. خب بریم سراغ بخش بعدیمون. ما در فارسی میگیم یک کامپیوتر، یه تخته وایت بورد. دو کامپیوتر، دو تخته وایت بورد. one one میشه یک one. دو میشه چی؟ two two بگو one بگو one two. میگیم یک کامپیوتر one computer. یه دونه وایت بورد one white board. وایت بورد رو داری املاش رو میبینی WHITEBOARD. تو صفحه نوشتم ویدیو رو متوقف کن بنویسش. کامپیوتر هم همچنین میشه computer COMPUTER. اگر هم میرفی داری میگی چقدر داری تون میگی اشکال نداره توی صفحه هست میتونی یادداشتش کنی. کامپیوتر وایت بورد. حالا ما توی انگلیسی اگر از عدد یک بریم به 2 3 به بالاتر باید به اون کلمه به اون اسمه یه دونه اس اضافه کنیم. نشونه جمع هست که گاهی اوقات صدای ز میده گاهی اوقات هم صدای اس میده. میگیم one white board یه دونه white board ولی دو چون از یک بیشتره جمع میشه جمع میبندیم و نشونه جمع بستن تو انگلیسی چیه؟ اس. نشانه جمع بستن یا نشانه اسم جمع در انگلیسی اسه. میشه تو white boards. میبینید اسه به آخر کلمه چسبید و صدای ز داد. تو white boards. میبینید white boards. یک کامپیوتر one computer. دو کامپیوتر two computers. یعنی اس چسبید به آخر کلمه و شد اسم جمع. اینو فعلا داشته باش بعدها باش کار داریم. انقدر روی این موضوعات ما کار میکنیم که برات جا بیفته. چون اولین بار داری مطالب رو میشنوی ممکنه برات اولش مقداری سنگین باشه ولی قول میدم ماهیچه‌های ذهنت به مرور زمان به این مورد عادت میکنم. خب بریم سراغ بخش آخر. آقا من کیم؟ معلمم. teacher بگو teacher. تو صفحه داری میبینی TEACHER teacher. CH به هم بچسبه صدای چه میده. teacher بگو teacher. دکتر میشه داکتر DOCTOR. این سی صدای که میده و او اولیه صدای آ و او دومیه صدای ا. داکتر تیچر داکتر. خب حالا میخوام بگیم من دکتر هستم. I am doctor. من هستم. اونجا بود میگفتیم من هستم علی به جای علی بکنش دکتر. من معلم هستم. I am teacher. او پسر دکتر هست. He is doctor. او پسر معلم هست. He is teacher. ببین انقدر داریم تکرار میکنیم که ملکه ذهنت میشه. او دختر دکتر هست. بگو She is doctor. او دختر معلم هست. She is teacher. همین. تو دکتر هستی. You are doctor. تو معلم هستی. You are teacher. شما معلم هستی. یعنی میخوام به احترام بذارم. مثلا میگیم شما یک نفر معلم هستید. You are teacher. حالا اگر چند نفر باشیم مثلا شما 1 2 3 شما چند نفر شماها معلم هستید. چون از یک نفر بیشتر جمعه
به تیچر یه اس اضافه میکنیم میشه تیچرز، صدای ز میده. You are teachers. You are teachers. شما معلم هستید. ما معلم هستیم. ما چند نفر که اینجا هستیم چون از یک بالاتره باید اسممون جمع باشه. We are teachers. ماها دکتر هستیم. We are doctors. همین. آنها معلم هستند. تیچر گفتیم معلم. They are teachers. آنها دکتر هستند. آنها They are doctors. به همین راحتی. حالا یه کلمه دیگه هم هست، اینو اختیاری میگذارم. Perfect. Perfect. P-E-R-F-E-C-T. میتونی اینو برای خودت بنویسی و همین الان با صدای بلند تمرینشون کنی. Perfect یعنی خیلی خوب، عالی. من عالیم. I am perfect. بگو تو عالی هستی. You are perfect. میگیم او خانومه عالی هست. She is perfect. ما عالی هستیم. آقا ما عالی هستیم. We are perfect. ما عالی هستیم. درست شد؟ ما اینجا دیگه perfect رو نمیتونیم بگیم perfect. چون این perfect عالیه. ما نمیتونیم بگیم عالی ها. میتونیم بگیم. ولی میتونیم بگیم معلم ها، دکترها. میتونیم اینا بهش میگیم اسم جمع. دکتر، یه دونه دکتر. از یک به بالاتر میشه دکترها. ما میگیم من خوب هستم. ما خوب هستیم. نمیتونیم بگیم خوبها. یه موقع نگه چرا اینجا نشد perfect اسم خودش نگرفته، چون این پرفکت اسم نیست، صفته. حالا اینا نمیخواد یاد بگیری، در ادامه خیلی بیشتر روشون کار میکنیم. خب عزیزان، امیدوارم که جلسه اول مورد قرار گرفته باشه. برای ارسال تمرین باید چی کار کنی؟ خوب گوش بده. در صفحه یک شماره برات میگذارم که در حال حاضر شماره پشتیبان تلگرامی من هست. سیوش کن و به این شماره توی تلگرام به من پیام بده. کاری که باید انجام بدی، اول از همه عکس از نوشتهات میگیری، برای من ارسال میکنی. کجا؟ تلگرام. دومین کاری که باید بکنی، فعلا برای جلسه اول میای یه گزینه هست، عکس بلندگوی، عکس میکروفونی، روش میگیری و شروع میکنه به ضبط کردن. همه اینا رو با صدای بلند بخون. I, you, we, I am David, you are not David, he is David. همینا رو میخونی تا این پرفکت آخری. وایسشو برای من میفرستی. حالا یه موقع میگی که من دسترسی به تلگرام ندارم یا اصلا برام سخت باز میشه. مشکلی نداره. کلمه پشتیبانی رو به همین شماره ایران 938 برای من بفرست. بنویس پشتیبانی. من میگم که تو چه اپلیکیشن های دیگه هم عضوم. مثلا اگر برنامه داخلی عضو هستی من هیچ مشکلی ندارم، اونجا برام بفرست. مهم اینه که تمرین ها رو انجام بدی و لطفاً اگر تمرین ها رو انجام ندادی نرو جلسه بعد، هیچ فایده ای نداره. چون جلسه بعدی ادامه همین مطالبه، فقط شکلش عوض میشه و اگر اینها رو خوب یاد نگیری هیچ فایده ای نداره جلسه بعدی رو گوش بدی. پس خواهش که ازت دارم با صدا با اینا تمرین کن. روزی نیم ساعت وقت بگذار. یعنی نمیتونی نیم ساعت در روز وقت بگذاری. هفته یک جلسه، دو جلسه، سه جلسه برای خودت مشخص کن. اگر نمیتونی بشینی مثلا نیم ساعت با هم آموزش ببینی، 2 تا ربع ساعت کن. یه ربع ساعت الان، یه ربع ساعت شب، یه ربع ساعت امروز، یه ربع ساعت فردا. هیچ عجله‌ای برای مسیرمون نداریم. ولی من قولت میدم اگر با این روش، با این سیستم که من دارم باهات کار میکنم بیای جلو، نتایج خیلی خوبی میگیری. بهتره بعد آرزو میکنم منتظر جلسه دوم باش. بعد از این که تمرین رو انجام دادی، جلسه دوم رو ببین. ایام بکام. خدا نگهدار.